ایشون از نمایشگاه همیشه حمایت کردن، گفتن نمایشگاه کار خوبیه، اما اون دوتا انتظارشون هنوز برآورده نشده. یعنی نه نمایشگاه دائمی بین المللی کتاب که ما همواره با کتاب‌های روز جهان خصوصا در علومی که بهش نیاز داریم استاد و دانشجو و طلبه و محقق دسترسی داشته باشه و هم مردم کل کشور ما دست عدالت فرهنگی، اینا برگزار نشده. اما همین حدی که شده آقا بالاخره تجلیل کردن، تایید کردن، در 2 سال اول پیام دادن، بعد هم سالهای مختلفی در این 34 دوره که برگزار شده حدود 20 دوره ایشون تشریف بردن. حالا بعضی دوره‌ها ماه رمضان بوده یا سفر استانیشون بودن مثل سفر کردستان یا اینها، و هر بار که رفتن یه بار گفتن بهار کتاب، میادگاه کتاب، باشگاه فرهنگی. یعنی همواره سعی کردن این پایه رو، این رو تقویت بکنن. حالا انتقادایی داشتن به محتوا، به شکل، به کاغذ، به گرانی، هم سال گذشته هم به گرانی کتاب، هم به نامرغوب بودن کاغذ داخلی. پارسال تصریح کردن در مصاحبه‌ای که در انتهای نمایشگاه داشتن. اما خود نمایشگاه رو توی بعضی از پیام اینا میگن این از یکی از آرزوهای ما بود. یعنی معلومه که و توصیه‌هایی که کرده بودن خود وزرای ارشاد اسبق هم تاکید کردن که ایشون پیگیری میکردن نمایشگاه کتاب رو. اما این نمایشگاه کتاب بارها در نمایشگاه کتاب گفتن نسبت به وضع نشر، وضع کتاب، وضع نمایشگاه تا مطلوب فاصله بسیار. یعنی ما تا مطلوب هنوز فاصله داریم. چیزی که حضرت آقا دنبالشن چیه؟ محتوای خوب، شمارگان بالا، دسترسی وسیع. حالا اگر شما هنوز با اینا فاصله دارین، در چنین شرایطی اگر در یک موقعیت 10 روزه‌ای در سال تونستین یک اجتماعی رو درست بکنین که یک مقداری یکی از اون نقیصه ها رو حداقل یا 2 تا از اون نقیصه ها رو جبران بکنه، همین رو هم تعطیل کردن به صلاح مطلوب نیست. مطلوب اینه که ما در تمام مناطق کشور دسترسی عادلانه داشته باشیم، شمارگان بالا بره. اگه شمارگان بره بالا قیمت کتاب تعدیل میشه.